حالا وقتی میری توی خارجی ها میگن مثلا اخنوخ، پدر بزرگ جناب آقای مثلا نوح این کتاب رو نوشته، که سوفیسم قبل از نوح، نه سوفیسم قبل از نوح، در اصل دو تا سوفیسم قبل از نوح، یکی از صوفیان دور ایشون مطلب تا پایان جهان نوشت و اومده بیرون. و این اتفاق هم افتاد، این زمانی که 130-140 سال قبل از نوح مردم همه با خر راه رفت آمد می‌کردن، و بیشتر ببخشید 160 سال، 170 سال، 180 سال قبل از نوح. خب دوره نوح با بعد از نوح تفاوتش اینه که در قبل از نوح پیشرفت ما در گیاهشناسی و شیمی و اینا بود، الان پیشرفت ما در فیزیک و ریاضیه و به همه شکل جهان کمپلت عوض میشه، یعنی حالتها کمپلت تغییر میکنه. بعد از اینکه جهان هم دوباره از بین میره، جهان یعنی کره آدمهای بعدی دوباره در یک چیزای دیگه پیشرفت میکنه. مثلا در زمان قبل از نوح هر گیاهی رو که مردم اصولا هر گیاهی رو که در خیابون میدیدن یا در هر بیابون میدیدن میدونستن برای چی خوبه، و هم خاطر نوع نگاهشون فرق میکرد. 120-130 سال قبل از نوح مرد مثل شما، مردم این شما بودن، مثلا فکر نکن که یه چیزی جدیدیه. بعد از اینکه شما ها ما ها میمیریم، بعدش دوباره اون اتفاقات که شروع میشه بعد از این سیستم باز هم همین شکل میشه، یعنی فکر نکن بعد اونا هم دوباره میشه بز میشینن میرسن به این حالت. 120-150 سال قبل از نوح هم مردم اصلا فکر نمیکردن که 50 سال بعد قراره چه اتفاقی در کره زمین بیفته. پیشرفت علم در 100 سال آخری که طوفان نوح میخواد بیاد انقدر بالا بود که اصلا غیر قابل تصور بود. تنها مشکلی که در کره زمین وجود داشت اینه که انسانهای موجوداتی به نام خناسهایی که اینا میگن، یا دیو و دد یا هر چی که در کتابهای فردوسی هم هست اومده، آدمای قد بلند پشمالو فلان اینا داشتن زندگی میکردن، و وقتی طوفان نوح شد اونا مردن. یعنی از این 11 نوع انسان نما که در اصل دو تاش به صورت رسمی الان در کره زمین هست، یعنی همه این مثلا مرکل جزو یکی از این حیواناست انسان نمایی، یا مثلا فلان میکرون اینجوریه یا اون اینجوریه یا اون اینجوریه، و عرضم حضور شما که اینا همشون از یک نوع از تنازع بقاء این چند نوع انسان نما و حیوانات کره زمین تولید شدن، به جز یک شاخی از انسان ها بقیهشون اینجوری دارن زندگی میکنن. در دوران نو فقط اتفاقی که افتاد اینه که حالا به جز اینکه تکنولوژی از بین رفت و همه چی به صورت کلی نابود شد، در اصل اینا فکر میکنن که بعدش طوفان نو که میخوابه مثلا میگیم به قول خودمون هلیکوپترمون دوباره میشینه، مثلا اونجوری نیست. همین الان هم به ندرت اتفاق میفته که شما بتونید مثلا هلیکوپتری داشته باشید که روی آسمون مثلا میگم مثلا بتونه مثلا 50 روز 80 روز رو هوا هم دورا بال بزنه، به قول ملخا بال بزنه. خیلی هنوز به اون صورت انجام نشده، ولی حالا